عرض سلام دارم خدمت شما سروران عزیزم، آقایان، خانم ها. ممنونم که ما را همراهی میکنید. آرزو میکنم که همیشه شاد و سلامت باشید. بنده دکتر علی اکبر کرمی، جراح کلیه و مجاری ادراری و فلوشیپ اندرولوژی، اختلالات جنسی و ناباروری آقایان، عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی هستم. در ویدیو امشب میخوام راجع به مواد مخدر، متادون، مشتقاتش، صناعی، طبیعی همه صحبت کنم که چه بلایی بر سر سیستم تناسلی و ادراری آقایون میاره. شاید روزهای خوشی در ابتدا ایجاد کنه ولی بعداً خانمانسوز خواهد بود. با ما همراه باشید، مطالب خوبی رو خدمت شما عرض خواهم کرد. خب امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. بنده در ویدیو امشب میخوام راجع به آثار سوء مواد مخدر برای شما صحبت کنم. بسیاری از دوستان عزیزان من که کامنت میذارن متاسفانه برای درمان زود انزالیشون از مخدر استفاده میکردن. مخدرهای بسیار ضعیف، یعنی شروعش با ترامادول بوده که بخوان زود انزالیشون رو برطرف کنن. ترامادول با بلاک کردن بسیاری از گیرنده های مغزی باعث دیر انزالی میشه و این یه لذت خیلی خوبی رو به آقایون در مصارف اولین بار میده. دفعات اول که ترامادول مصرف میکنن یواش یواش بدن این حس رو داره که انزال رو به تأخیر بندازه. این تأخیر دائمی تر خواهد شد، یعنی همینجور ادامه خواهد داشت. اما متاسفانه بدن وقتی که به مواد مخدر عادت پیدا کنه با همون دوز امکان اون اجرای اون فرمان رو نداره. یعنی وقتی که فرد با 50 میلی گرم ترامادول سرخوشی داشت و تأخیر نوز که داشت، بعداً با 50 میلی گرم امکان همچین نوزی نداره و مجبور 50 میلی گرم رو به 100 میلی گرم برسونه و همینجور افزایش پیدا میکنه. همونطور که در کامنت های قبلی در ویدیو قبلی خوندید، یکی از عزیزان من که واقعا من متاسف شدم و جای تأسف داشت برای من این بود که روزی یک ورق ترامادول 100 مصرف میکردن تا بتونن سرحال باشن، یعنی بتونن کارهای عادی زندگیشون رو بکنن. و متاسفانه با افزایش مصرف مخدرها اختلال جدی نعوذ ایجاد میشه، شلی آلت ایجاد میشه. مخدرهایی مثل متادون که 10 برابر شاید هم بیشتر از تریاک قوی تر هستند و جایگزین تریاک میشن، متاسفانه یک بلای خانمانسوزی هستش که شاید در شروع برای زود انزالی از یک ترامادول ساده شروع شد. یک ترامادول ساده شاید به 10 میلی گرم متادون در روز ختم بشه. داروهای دیگه یا بدو به اصطلاح میگن، بوپونورفین یا خیلی داروهای دیگه ای که اسمهاشو الان حالا شاید ضروری نباشه من بگم، اینها رو برای سرخوشی استفاده میکنن. متادون رو جایگزین تریاک میکنن. متادون آسیب زننده ترین مخدر به بافت بیضه و ناباروری هست. متاسفانه اگر از یک ترامادول که شروع شده قطع نشه، ممکنه به 10 میلی گرم متادون و آسیب جدی بیضه، بافت‌های نوزی، بافت‌های بیضه، تولید تستوسترون و وضعیت بسیار بغرنج ایجاد بشه. فرد حتی شاید قبل از 50 سالگی دچار اختلال نوز جدی بشه. و مخدرهای جدیدی دیگه. بسیاری از روانگردان‌ها یک حالت سرخوشی خیلی خاصی برای افراد ایجاد میکنن. من خیلی نمیخوام اسامیشون رو بیارم. مخدرهای روانگردان، مخدرهایی که هایپر میکنن افراد رو، اینها هم روزهای اول سرخوشی خیلی خوبی میدن، به مرور زمان اختلال نوز خیلی جدی میدن. آینده مصرف مخدرها، چه مخدرهای سدیتیو مثل تریاک، متادون، ترامادول و مشتقاتشون، هروئین، و مخدرهای هایپر کننده، سرخوش کننده مثل شیشه و انواع مشتقات اون، متامفتامین ها، همگی در آینده نه چندان دور فرد رو دچار اختلال نعوذ خیلی شدید میکنن. اگر هم اختلال نعوذ برطرف بشه، آسیبی که به بافت بیضه رسیده جبران پذیر نیست. بسیاری از افرادی که با ناباروری مراجعه میکنن قبلا اعتیاد داشتن، اعتیاد به مخدر، و جایگزینش رو با متادون در حال جایگزین کردنن. متاسفانه
درسته که متادون جایگزین خوراکی برای مصرف مخدر هست، اما آسیبی که متادون به بافت بیضه میزنه بسیار بسیار بیشتر از مخدرهای دیگه هست. پس افرادی که ناباروری دارن و مصرف مواد مخدر مثل تریاک دارن، بهتره که با متادون جایگزین نشه و با داروهای غیر مخدر شروع به ترک کنن. توصیه اکید دارم افرادی که به مخدر اعتیاد دارن و قصد ترک دارن تا میتونن با مواد مخدر دیگری جایگزین نشه و بهتره که با داروهای غیر مخدر جایگزین کنن. بسیاری از افراد میان به جای ترک ماده مخدر مثل متادون از الکل استفاده میکنن. الکل درست وضعیت روحی بهتری میده ولی آسیب جدیتری، آسیب به کبد، آسیب به بافت بیضه، هورمون‌های مردانه رو کامل از بین میبره و هزار آسیب دیگه ای میزنه. پس توصیه میکنم از راهنمایی و مشاوره همکاران عزیز روانپزشکی که در این زمینه بسیار دلسوز هستند، بسیار باسواد هستند و سعی میکنن فرد رو از چاله به چاه نندازن استفاده کنید. متاسفانه بازار فروش متادون ها بسیار داغه، بسیاری از عطاری ها، بسیاری از مواد قاچاق، مواد ممنوعه در بسیاری از جاها فروخته میشه و متادون من مطمئنم به راحتی قابل دسترسه. سعی نکنید تریاک یا هروئین رو با متادون جایگزین کنید و ترک کنید. بهتره که در کمپ های ترک اعتیاد زیر نظر پزشک از داروهای غیر مخدر استفاده کنید. مطمئن باشید مخدرها در روزهای اول بسیار سرخوش کننده هستند، لذت جنسی بسیار بالایی دارند، اما به مرور زمان آسیب جدی به نعوذ، بیضه، دستگاه تناسلی، دستگاه ریپروداکتیو یا باروری ایجاد میکنن و فرد رو ممکنه عقیم کنن و مشکلات خیلی جدی ایجاد بشه. بنده در خدمتم. اگر سوالی، فرمایشی در این مورد دارید حتما در کامنت بنویسید، حتما کمکتون میکنم. تجربه زیادی در زمینه مخدرها ندارم ولی آسیب اونها رو دیدم، یعنی در بافت شناسی سلول های بیضه‌ای که بیوپسی کردم و افرادی که مخدر مصرف میکردن دیدم که سرکوب شده تر از این حالت وجود نداشت. تمام لوله های منیساز بیضه چروکیده، جمع شده، آسیب دیده و فاقد تولید اسپرم بودن در نمونه‌های آزمایشگاهی که من گرفتم. چون ما در کلیک ناباروری از افرادی که اسپرم ندارن در ظاهر خارج نمیشه نمونه بیضه میگیریم. این نمونه ها رو در آزمایشگاه زیر لامپ میکروسکوپی نگاه میکنیم تا ببینیم که اسپرم داره که خارج کنیم برای IVF. و متاسفانه زمانی که من میکروتسه انجام میدم، یعنی با میکروسکوپ اینها رو انجام میدم، میبینم افرادی که مخدر طولانی مدت استفاده کردن بافت تولیدی بیضه‌شون بسیار بسیار چروکیده، آسیب دیده هست و اسپرم درستی هم از اون نمیشه گرفت. آرزو میکنم هیچ وقت در دام مخدر گیر نیفتید. برای زود انزالی راه‌های زیادی غیر از مخدر وجود داره و انشالله که همیشه شاد و سلامت باشید.